سلام، بازم خوش آمدین به چینل یوتیوب ما. امروز وقتا یکی از کلچه ها را آماده میکنیم که مواد مخصوص از کلچه است چاکو چپس است که در انگلیسی کلچه را به نام چاکلت چپ کوکیز میگن. با این کلچه ما 2 گلاس آرد ضرورت داریم، نصف از این مسکه ضرورت داریم که 250 گرم از این مسکه نصفش ما استفاده میکنیم. نیم گلاس چاکو چپس ضرورت داریم، نیم گلاس هم بوره رسواری ضرورت داریم، نیم گلاس هم آیسینگ شوگر یا بوره میده شده ضرورت داریم، وانیلا پودر وانیلا ضرورت داریم و بیکینگ پودر و 1 دانه تخم ضرورت داریم. فعلا شروع میکنیم به خاطر جور کردن مواد از این کلچه. نصف مسکه ضرورت داریم دی. البته این مسکه مارگرین است که بوی نمیده، از این میتونیم استفاده کنیم. نصف مسکه را با بوره که قبلا میده کردیم خوب میکس میکنیم میره. قسمی که میبینین بوره امرای مسکه خوب مخلوط شده. فعلا بوره براون شوگر استفاده میکنیم، در داخلش اضافه میکنیم. یه هم نیم گلاس براون شوگر است که اضافه کردیم. فعلا امرای براون شوگر یا خوب میکنیم. تا وقتی میکس میکنیم که بیخی یک بطری لوک بر ما بده یا مسکه امرای بوره اردوش خوب صحیح میکس شد و او شود. قسمی که ببینین این کریمی لوک پیدا کرده فعلا و این خوب صحیح میکس کنیم. مدت 5 دقیقه امروز میکسر این خوب صحیح میکس کنیم. فعلا تخمه دایش اضافه میکنیم، 1 تا تخم اضافه میکنیم دایش و این هم بوی خوب صحیح ما نسبتا تلانتر است. ایره تمام مواد به یک طرف میاریم که با هم همیش خوب مخلوط شود. به این شکل مکس شد و شکل کریم با خود گرفت. دایی آرد آستا آستا اضافه میکنیم و هم میتونیم برای چیز چوبی با خود مکسر یا مکس کنیم. فعلا 1 گلاس آرد با مسکه و دیگه مواد خود میکس کردیم. حالا 1 گلاس آرد دیگه برش اضافه میکنیم. این هم امروز وانیلا میپرتیم، پودر وانیلاست. 2 قاشق پودر وانیلا میپرتیم، 2 قاشق چای خوری و 2 تیسپون یا 2 قاشق چای خوری از بیکینگ پودر استفاده میکنیم. تمام درای اینگریدینس یا مواد خشک همراه مسکه و تخم
بوره مکس میکنیم تا یک خمیر دست بیاریم. البته اینه میتونیم امروز میکسر رو میکس کنیم. ما به خاطر که امروز از این قاشق خوبتر میتونیم میکس کنم، به خاطر من امروز از این قاشقی رو میکس میکنم. مثل که میبینید خمیر ما میکس شد و آماده شده. فعلا نیم گلاس چاکو چیپس رو باید اضافه میکنیم. چاکو چیپس هم خوب امروز از این خمیر میکس میکنیم. فعلا ما اینو میخوایم امروز دست میکس کنم. خب خمیر ما رو امروز تورتای کاکاو خوب سعی میکس میکنیم. البته قسمی که ببینید نرمی خمیر یا کنسیستنسی خمیر ما باید به این شکل کلچه رو نیم ساعت فریزر ماندیم. بعد از نیم ساعت به این شکل همه کلچه رو قسمی که ببینیم کم خود سخت کرده. فعلا با فاصله معین در داخل از این پتنوسی رو میچینیم. البته فاصله رو زیادتر در نظر بگیرین به خاطر از اینکه کلچه ها خود کم میپونده و در هر قطعه 3 دانه میچینیم به این شکل. دایی 5 دانه قسمی که میبینید دایی 5 دانه داخلش کاکاو موندیم. یا هم در پایان تر میچینیم. یکیش مونده ایران با اینجا میمونیم. داشت قسمی که میبینید از قبل گرم کردیم در حرارت 150. فعلا کلچه را در حرارت 150 درجه سانتیگراد مدت نیم ساعت
تا میکنیم. ما به این شکل آماده است. البته زیاد تیره سرخ نمیکنیم. کلچه با تمامش آماده است.